سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه و چه خوبه یاد بگیریم از هیچ کس توقع چیزی رو نداشته باشیم، چون اتفاقات خوب و قشنگ از سمت خدا میان. گاهی اون چیزی که مصیبت بزرگی به نظر میرسه به بزرگترین خیر و صلاح زندگیمون تبدیل میشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون هست، نیت کاری، تحصیلی، خرید و فروش، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. شراب تلخ میخواهم که مردافکن بود زورش، که تا یک دم بیاسایم ز دنیا و شر و شورش. سماط دهر دون پرور ندارد شهد آسایش، مذاق حرص و آز ای دل بشو از تلخ و از شورش. بیاور می که نتوان شد ز مکر آسمان ایمن، به لعب زهره چنگی و مریخ سلحشورش. کمند صید بهرامی بیفکن جام جم بردار، که من پیمودم این صحرا نه بهرام است و نه گورش. بیا تا در می صافیت راز دهر بنمایم، به شرط آن که ننمایی به کس طبعان دلکورش. نظر کردن به درویشان منافی بزرگی نیست، سلیمان با چنان حشمت نظرها بود با مورش. کمان ابروی جانان نمی پیچد سر از حافظ، ولیکن خنده می آید بدین بازوی بیزورش. خب دوستان، باید بگم این غزل رو حافظ بعد از قتل عام مردم اصفهان به دست تیمور سروده که لحن حافظ هم به این موضوع اشاره داره. شر و بدی دنیا رو فرا گرفته و حافظ میخواد برای اینکه یک مقداری بیخیال بشه به دنبال شراب تلخ بگرده. روزگار افراد پست رو پرورش میده و در سفره حافظ شهد شیرین آسایش وجود نداره و هرچی که هست تلخیه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما دچار مشکلات زیادی شدید و زمان گرفتن این فال هم نمیدونستید که کدوم خواستتون رو در نظر بگیرید. با این حال حافظ بهتون میگه کمی هم برای تکامل روحتون برنامه ریزی بکنید. شغل، خانواده، همسر، مدرک تحصیلی و ثروت همه خیلی خوبن و اینها نیازهای مادی ما به زندگی هستن و ما باید در کنار همه اینها به نیازهای روحی و روانی خودمون هم بها بدیم، اهمیت بدیم تا انسان کاملی باشیم و در این صورت هست که به آرامش واقعی خواهیم رسید. انسان در رنج و سختی آفریده شده و زندگی سرشار از رنج‌ها و سختی‌ها هست. شما شاید از این همه شر و شور به تنگ اومده باشید و به دنبال خلوتی بگردید تا بتونید به آرامش برسید. باید به خدا پناه ببرید که یاد خدا قطعاً بهترین آرامش بخش هست. خودتون رو یک مقداری از محیط دور بکنید. شاید ناراحتی و سختی‌های زیادی رو تحمل کرده باشید و اگر هم الان سر دوراهی قرار گرفتید علتش اینه که یک سری از نزدیکان و عزیزان شما چشم به راه موفقیت شما هستن و از این جهت سر دوراهی قرار گرفتید که کار درست رو دارید انجام میدید. آیا به موفقیت میرسید؟ میتونید اونها رو شاد بکنید یا نه؟ با توکل به خدا، با اراده قوی دست به کار بشید. از زمانتون حد اکثر استفاده رو بکنید و تردید رو از دلتون بیرون بکنید. بهتر خودتون رو با شرایط الان، با شرایط فعلی و زمانی که دارید، با امکاناتی که دارید وفق بدید و فعالیتتون رو شروع بکنید. فکر نکنید که همیشه همه چیز باید در بهترین حالت ممکنش باشه تا شروع بکنید. گاهی وقتها چون شرایط خیلی بد هست باید شروع بکنید.
از اینکه ناله کنید که دنیا بدیها و سختیهاش شما رو خسته کرده، جز اینکه روحتون رو آزرده خاطر بکنه نتیجه‌ای نداره. چون دنیا بدتر از اون هست که فکرش رو بکنید و زیباتر از اون هم هست که بتونید تصورش بکنید. بهتره از افراد حسود و دوستان ناباب دوری بکنید، چون این افراد نه تنها به شما کمک نمی‌کنن بلکه شما رو از اهدافتون هم دور می‌کنن. دوست ندارن موفقیت شما رو ببینن. از این جهت شما رو مشغول به کارهایی می‌کنن که از موفقیت و از رسیدن به اهدافتون شما رو دور بکنن. بهتره به زندگیتون و اطرافتون نگاه بکنید که خداوند چه نعمت‌های خوبی رو در اختیار شما قرار داده که باید از اونها به بهترین شکل ممکن استفاده بکنید و این رو بدونید که شکر نعمت باعث افزایش نعمت شما میشه. پس شکرگزار درگاه خداوند باشید و سعی کنید زندگی رو به خودتون سخت نگیرید تا بتونید راحت‌تر زندگی بکنید. شما داره افکار خوبی هستید و همیشه سعی میکنید در کارهاتون رضایت خداوند رو در نظر بگیرید و همین دلیل هم خداوند خیلی جاها به شما کمک کرده، از خیلی گرفتاری ها شما رو نجات داده. پس سعی کنید از کار خیر دست بر ندارید، دل دیگران رو به دست بیارید و تا جایی که میتونید به دیگران کمک بکنید. دوستان اگر برای معامله نیت داشتید، خرید یا فروش، باید بگم بهتر دست نگه دارید. و در مورد دوستانی که نیت تغییر شغل یا تغییر مکان هم داشتن، باید بگم بهتر یک مقداری این تغییر رو به تأخیر بندازید. شاید اگر الان اقدام بکنید باعث ایجاد دردسر برای شما بشه. حافظ میگه شما در تصمیم گیری هاتون گاهی وقتها مثل جرقه عمل میکنید. خیلی سریع تصمیم میگیرید اما بعد از چند روز پشیمون میشید. علت این رفتارتون هم اراده ضعیفتون هست، چون اگر اراده داشته باشید تا کاری رو به سرانجام نرسونید اون رو رها نمی کنید. اراده ضعیف هست که باعث میشه کارهاتون رو نیمه تمام رها بکنید و نتونید کارهاتون رو به اتمام برسونید. بهتره یک مقداری روی ارادتون کار بکنید و مطمئن باشید با تلاشی که انجام میدید اگر همه توانتون رو در این راه بذارید به موفقیت و نتایج خوب هم خواهید رسید. در انتهای این غزل هم حافظ میگه این دنیا انقدر بی‌ارزش هست که نباید به خاطر اون خودتون رو به رنج، زحمت و سختی بندازید و خدایی نکرده حق دیگران رو ضایع بکنید. فریب ظاهر دنیا رو نخورید و دست از رویا پردازی بردارید. واقع بین باشید و با واقعیت‌های زندگی روبرو بشید. به چیزهای خوب دنیا بیشتر توجه بکنید و احساس ناراحتی و خستگی رو از خودتون دور بکنید. تا این حد بخواید به امور زندگی اهمیت بدید، فکر بکنید درست نیست. در زندگی همونطور که گفته شد به فکر روح و روانتون هم باشید. ثروت و امکانات مادی این دنیا همه وسیله هستند تا شما به راحتی و به آسایش برسید، اما شما باید یک هدف بالاتر هم داشته باشید و اون هدف آرامش روحی روانی شما هست و در این صورت هست که میتونید از زندگی لذت ببرید و به معنای واقعی آرامش داشته باشید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.